مرداد نیه دارم مردادم رو آقی بیام میگیرن حواظت باشه. عالیه با هر یکی رشته میخوان یا خوشکار؟ خوشکار میخوان. آره آره. خب 2 تا خوشکار. موقع دیگه خود گذاشت.
شکر بابا السلام بابا میگیرم بابا آقا دریایی چند دقیقه با کپور دریا ایران واقعا دریا کافور دریا بزن بابا کدوم؟ هذا خريج القوام ونساء؟ نعم. شغلان بعد 2 مليون سنة. هذا القوام ونساء خريجين.